درود به شما دوستان عزیز. امروز اومدم در خدمتتون با آموزش یک مینی موتیف جذاب و زیبای دیگه که این روزها خیلی ترند شده. موتیف سگ هست که قرار هست با هم دیگه امروز اون رو بافت بزنیم. اندازه این موتیف 9 سانتی متر شده. من با نخ آکریل تاپ اون رو بافتم. از چشم مصنوعی استفاده کردم عروسکی، ولی توی ویدیو بهتون گفتم که چجوری از کانوا به جای این چشمای عروسکی و مصنوعی استفاده کنید. بریم با هم دیگه این کار بسیار زیبا و کیوت رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. برای شروع بافتمون با رنگ سفید ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. توی حلقه جادویی شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 11 تا پایه بلند دیگه درون حلقه میبافیم که با 3 تا زنجیره شروع رجمون بشه 12 تا پایه بلند. به این صورت 12 تا پایه که بافته شد نخ حلقه رو میکشیم و روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج دوم 3 تا زنجیره میزنم و همینجا میام 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. پایه بلند سوم رو نیمه میبافم و رنگ جدید رو میام بهش اضافه میکنم. با رنگ جدید اون رو در واقع کامل میکنم. حالا در ادامه بافتمون میام روی پایه بعدیش جا نمونه با رنگ قهوه‌ای ادامه میدم. 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. میام روی پایه بعدی کامل میگیرم و 3 پایه بلند هم اینجا بافت میزنم. به این صورت ادامه میدم. در پایه بعدی ببینید میام توی فضاش 3 پایه بلند هم اینجا میبافم. یعنی روی 3 تا پایه ما اومدیم تکرار کردیم. 1 2 3 تا دسته داریم. حالا این دسته سوم 2 تای آخر رو که با 3 تای آخر رو که بافتیم پایه بلند آخرش رو نیمه میبافم و با رنگ سفید اون رو کامل میکنم. نخ قهوه‌ای هم همراه هم هست. میام در ادامه باف روی پایه بعدی توی فضاش 2 تا پایه بلند میبافم. پایه بلند دوم رو نیمه میبافم. با رنگ قهوه‌ای کاملش میکنم. حالا این الگویی رو که اینجا بافتیم میایم این قسمت هم تکرارش میکنیم. یعنی روی کامل بگیرم فضاش رو 3 تا پایه بعد هر کدوم 3 تا پایه بلند به این صورت میبافم. ببینید به این شکل 3 پایه بلند اینجا هم به این شکل. ببینید من 3 تا دسته بافتم درست مثل چیزی که اینجا بافتم. دسته آخر رو پایه آخرش رو نیمه میبافم و میام با رنگ سفید اون رو کامل میکنم. خب به این صورت. حالا با رنگ سفید بافت رو ادامه میدم. میام پایه بعدی گندمیش رو میگیرم و 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدی گندمیش رو میگیرم. 1 پایه متوسط همونجا. 1 پایه کوتاه. پایه بعدی 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. پایه آخر 1 پایه کوتاه 1 پایه متوسط می بافم. و حالا اینجا میخوام بست بزنم روی اولین پایه بلندم. بنابراین نخ رو اینجا کاتش میکنم چون که نمیخوام گره بزنم.
میام روی اولین پایه بلند نخ رو وارد میکنم روی اولین پایه بلند. از همون جایی که اومدیم دوباره برمیگردم، نخ رو میبرم به پشت بافت تا به این صورت من اینجا گندمیم رو کامل داشته باشم. نخ اضافه رو لابلای بافت میچرخونیم و تمیزکاریش رو انجام میدیم. رج بعدی بافتمون رو با رنگ سفید میخوایم ادامه بدیم. میخوایم از این قسمت سفید ها شروع کنیم تا این قسمت دورگیری کنیم بافتمون رو. پس میام از این قسمت آخرین بافت دسته قهوه‌ای اولین پایه بلند میشه، میام نخ رو اینجا با یه قلاب ظریف‌تر شماره 2 میام این کارو میکنم تا بست هامون هم ظریف‌تر باشه. نخ میگیرم، میام روی پایه بعدی پایه بست میزنم. به همین صورت ما روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست میزنیم. به این شکل دقت کنید که پایه ای رو جا نندازید. پایه بست ها رو ادامه میدیم تا روی آخرین پایه سفید رنگ بست زدیم. خب اینجا باز میام نخ رو کاتش میکنم، نخ رو آزاد میکنم و روی اولین پایه کوتاه که با رنگ قهوه‌ای بافته شده میام نخ میگیرم، باز برمیگردم پشت بافت و نخ میره به این صورت روی پشت قرار میگیره و دوباره اون رو میچرخونم و تمیزکاریش رو انجام میدم. حالا در ادامه بافت برای شروع رج چهارم باز هم با رنگ سفید یه گره روی قلاب داریم. میایم اون قسمت روی پای قهوه‌ای ها 1 2 3 4 5 روی پای بلند پنجم نخ رو وصلش میکنیم اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره میزنم. 1 2 3 زنجیره رها روی زنجیره از روی زنجیره چهارم 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 2 بار نخ روی قلاب پایه بعدی یعنی زنجیره بعدی 1 پایه دوبل، زنجیره آخر هم 1 پایه دوبل. ما گوش سگ رو میخوایم ببافیم. حالا میام روی پایه های قهوه‌ای رنگی که داریم آخرین پایه قهوه‌ای 1 پایه بست میزنیم. روی 2 تا پایه سفید بعد هم هر کدوم 1 پایه بست میزنیم. روی اولین پایه قهوه‌ای رنگ هم 1 پایه بست میزنیم. حالا 8 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8. الگوی بافتی رو که اینجا رفتیم تکرار میکنیم. 1 2 3 پایه رها روی 3 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه دوبل میبافیم. خب به این صورت و در ادامه میایم 1 2 3 4 5 روی پای بلند پنجم 1 پایه بست میزنیم و اینجا نخ سفید رو میایم کاتش میکنیم. دیگه با رنگ سفید ما اینجا کاری نداریم. این نخ رو هم میبریم پشت بافت و در واقع تمیزکاریش رو انجام میدیم. خب برای رج بعدی ما رنگ قهوه‌ایمون که اینجا هست از همین اولین پایه قهوه‌ای ها از روی اولین پایه قهوه‌ای نخ رو برون میاریم با قلاب ظریف‌تر ادامه میدیم. میخوایم دورگیری کنیم از این قسمت پایه بست بزنیم. پس با قلاب ظریف‌تر میام روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بست میزنم. همونطور که گفتم دورگیری بافتمون هست. روی پایه سفید ها هم که میرسیم به همون صورت پایه ای رو جا نمیذاریم. میام پایه بست میزنم
ادامه میدم. به همون صورت چیز خاص که قابل توضیح دادن باشه دیگه نداره. این قسمت روی هر پایه یک پایه بست. ببینید به قسمت بالای بافت هم که میرسیم به همون صورت، یعنی روی گوش. کار رو میچرخونم و ادامه میدم این قسمت به همین شکل. خب پای بست ها رو ادامه میدم تا میرسم روی قسمت آخر. اینجا میام دیگه نخ رنگ قهوه‌ای رو کاتش میکنم. ببینید دوستان، من به این صورت دورگیری بافت رو ادامه دادم. بست آخر روی آخرین پایه کوتاه رو هم زدم و اینجا نخ رو قطع میکنم و نخ رو میارم پشت بافت و پنهونش میکنم. به این صورت اون لابلا میچرخونیم و تمیزکاری بافتمون انجام میشه. حالا در ادامه رج میخوایم قسمت پوزه یا حالا بینی سگ رو بافت بزنیم. برای این کار میایم با رنگ سفید یک حلقه جادویی میزنیم و میتونید حلقه جادویی رو با قلاب بزرگترتون یعنی قلاب اصلیتون ببافید. خب و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. درون حلقه 11 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 12 تا پایه بلند. کامل شد. نخ حلقه رو میکشیم و روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. حالا میخوایم دورگیری انجام بدیم. پس میام با نخ ظریفتر، قلاب ظریفتر اون کارو میکنم. یک زنجیره میزنم به سمت راست، میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست میزنم و در آخر رج هم بست میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم به همین صورت. خب کار به این صورت در اومد دوستان. ببینید من نخهای اضافه رو هم کات کردم که این قرار هست این قسمت اینجا قرار بگیره. قبل از اون ما میایم این قسمت کار رو میخوایم انجام بدیم. پس با رنگ مشکی میام یک حلقه جادویی کوچیک میزنم و اینجا یک زنجیره میزنم. میام درون این حلقه با 2 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم. یک زنجیره میزنم. نخ رو اینجا میکشم و میام نخ رو کاتش میکنم به این صورت. خب و در ادامه بافت میام این قسمت رو قلاب رو از این قسمت میتونم قلاب کوچیک‌تر هم بردارم. از این قسمت قلاب رو وارد میکنم و این نخ رو میبرم پشت بافت. نخ بعدی کار رو هم به هم به این صورت. خب این اینجا قرار میگیره. حالا پفی میفته روی بافتمون. با این نخ بلندتر از روی یکی از پای بست ها نخ بلندتر به رو میارم به این صورت و میام توی مرکز کار اون رو میگیرم به پشت میبرم به این صورت. و در ادامه حالا میام 2 3 روی 3 تا پایه بعد دوباره نخ رو به رو میارم و از همون مرکز بافت میگیرم به پشت میبرم به این صورت و میام پشت بافت این 2 تا نخی رو حالا که اینجا دارم گره میزنم. در واقع محکم اون رو فیکسش میکنم. اضافه نخ رو هم در ادامه میچینم. یه 2 3 تا گره که کامل محکم بشه. خب پوزه کارمون است. حالا میایم با چسب درونش، حالا از هر نوع
چسبی که دم دستتون هست میتونید استفاده، حتی حرارتی هم میتونید استفاده کنید. جاش رو میزون کنید و میذاریم خوش بشه. خب دوستان ببینید من اومدم اینجا 2 تا چشم هم بهش اتصال دادم، این رو هم وصل کردم. میتونید هم از این چشم‌های آماده استفاده کنید، اگر هم بخواید میتونید با نخ این کارو کنید، با کانواتون این کارو کنید. یک مقدار اون رو دولا میکنید و البته احتیاج به قلاب نداره. میریم اون رو گره میزنیم که نخمون زخیم‌تر باشه. به این صورت چند تا گره پشت هم ایجاد میکنیم و به اندازه مورد نظرمون که رسید، حالا هر اندازه مثلا، خب مثلا این اندازه، از این داخل به پشت میبریم و میایم پشت بافت اون رو گره میزنیم اگه چشم آماده نداشتید. حالا در ادامه بافت میخوایم کارمون رو تبدیل به موتیف مربع کنیم. خب میایم از گوش سمت راستمون بالای گوش روی این نخهای سفید رنگ ما قرار هست بافت بزنیم، به قهوه‌ای ها کاری نداریم. نخ رو میایم اینجا وصلش میکنیم و 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. همون جایی میشه گوشه، اولین گوشه بافت من. 1 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند دیگه میبافم. این پس گوشه اول بافتمون هست. به این صورت 2 زنجیره میزنم. حالا در ادامه بافت 1 2 پایه بست رها میام روی بعدی، 1 پایه متوسط میبافم، 1 زنجیره میزنم. این پایه ها رها میشه، میام روی 1 2 بار نخ روی قلاب، پایه ها رها میشه روی پایه وسط بالای قسمت سر و اینجا پایه دوبل میبافیم، توی 3 مرحله میبافیم. ادامه میدم همونجا 2 تا پایه دوبل دیگه میبافم، یعنی این قسمت ما 3 تا پایه دوبل بافتیم. خب 1 زنجیره میزنم و در ادامه بافت 2 تا پایه رها میشه، بعدیش میام 1 پایه پایین تر میبافم، 1 پایه متوسط میبافم و 1 زنجیره میزنم. میام بالای گوش بعدی که رسیدم گوشه دوم کار رو شکل میدم با 2 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم. حالا از کنار بافت میام 2 تا پایه رها میشه، پایه بعدی این کناره بافت است. هر جور اینجا رو بافتیم این قسمت هم به همون صورت بافته میشه. 1 پایه رها میشه، میام روی پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم. عذر میخوام، 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره. این 2 تا پایه رها میشه، میام روی آخرین پایه سفید رنگ 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و روی پایه دوم قهوه‌ای 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه آخر قهوه‌ای 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، پایه بعدی میشه گوشه سوم بافتمون، یعنی 2 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، 1 پایه رها میشه، میام روی پایه بعدیش 1 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم، 1 پایه رها،
بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند. به این صورت خب ما اینجا 3 تا پایه بلند بافتیم، 2 زنجیره زدیم. حالا 2 تا پایه که رها شد، قسمت بعدی میشه گوشه 4 بافتمون. پس 2 تا پایه بلند میبافیم این قسمت، 2 زنجیره میزنیم همونجا، تکرارش میکنیم، 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم. ببینید شکل بافت به این صورت یه خورده ناموزون به نظر میرسه، ولی در ادامه درست میشه. قسمت کنار کار مثل این سمت بافته میشه. 2 تا زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. میام ابتدای گوش یک پایه بلند هم اینجا میبافم، 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه. پایه بعدی میام یک پایه بلند هم اینجا میبافم و 2 زنجیره میزنم. روی زنجیره سوم شروع رنج یک پایه بست میزنم. اینجا رو دقت کنید دوستان، ببینید ما این سم 1 2 3 4 تا پایه بلند، 1 2 3 4 پایه بلند، اینها رو باید دقت داشته باشیم. حالا برای رنج بعدی روی پایه بعد یک پایه بست، در فضا یک پایه بست، یک زنجیره، همینجا میام 2 تا پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، گوشه بافت هست همونجا، تکرار میکنم 2 پایه کوتاه و 2 تا زنجیره میزنم. میام دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره. دور پایه دوبل بعدی یک پایه دوبل به صورت برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. دور پایه تک بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. در فضای زنجیره یک گوشه بافت گوشه با 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم. میام دور پایه تک بعدی یک پایه متوسط برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه متوسط برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. بعدی یک بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. در فضای گوشه حالا متفاوت بافته میشه. 3 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم همونجا، 3 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم. بافت قسمت بالا با پایین کار توی گوشه کار متفاوت بافته میشه و 2 زنجیره میزنم. دور پایه بلند بعدی یک بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. در فضای زنجیره گوشه 3 پایه بلند بافت گوشه تکرار میشه، 2 زنجیره، همونجا تکرار میکنم 3 تا پایه بلند رو. ببینید به این صورت و 2 زنجیره میزنم. قسمت کنار تکرار میشه. میام دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعد یک متوسط برجسته از رو، 2 زنجیره. بعدی یک متوسط برجسته از رو، 2 زنجیره و روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم.
برای رج آخر بافتمون همینجا که اومدیم بست زدیم یک زنجیره میزنم. همینجا یک پایه کوتاه، پایه کوتاه بعدی هم یک کوتاه. در فضای گوشه 3 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه میبافیم. پایه ها رها. فضای بعد 3 پایه کوتاه، فضای بعد 3 پایه کوتاه و فضای بعدی هم به همین شکل 3 پایه کوتاه. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه میبافیم. در فضای گوشه 3 پایه کوتاه رو تکرار میکنیم. روی 2 تا کوتاه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه و به همین صورت این الگو رو ادامه میدیم. دوستان دقت کنید روی پای بلندها هم که رسیدیم روی هر کدوم یک پایه کوتاه، بافت گوشه پایه کوتاه و در فضاها به همین صورت گفته شده کار رو به پایان میرسونیم. خب عزیزان این هم از پایان آموزش بسیار جذاب و زیبا موتیف سگ. امیدوارم که لذتش رو برده باشید. با عشق ببافید. تا آموزش دیگه خدا نگهدارتون.